بر شما همراهان همیشگی مرز شکن. همونطور که در جریان هستید این روزها کل دنیا داره درباره اخبار UFO، موجودات فرازمینی و اسناد فاش شده توسط پنتاگون صحبت میکنه. مقامات رسمی یکی یکی در حال اعتراف کردن هستن و میگن ما تنها نیستیم و تکنولوژی های عجیبی روی این زمین وجود داره که علم مدرن قادر به درکش نیست و حتی نمیدونه منشأ این تکنولوژی های فوق پیشرفته از کجاست. اما حقیقت اینه که پنتاگون داره یک آدرس اشتباه و یک پاسخ شیک و رسمی به ما میده. اونها طوری رفتار میکنن انگار اصلا نمیدونن چه خبره. انگار این اشیاء ناشناس پرنده به خودی خود ظهور کردن و همین تازگی ها پیداشون شده. مقامات طوری حرف میزنن انگار اصلا نمیدونن چه کسانی پشت این تکنولوژی های فوق پیشرفته هستن. این در حالیه که از هزاران سال پیش بشر درباره موجوداتی با تکنولوژی پیشرفته صحبت کرده. اما در کتاب‌های تاریخی مدرسه و دانشگاه به ما چه چیزی آموزش دادن؟ همیشه گفتن تمدن‌های باستانی یک مشت آدم وحشی و قرنشین و تکامل نیافته بودن که از روی جهل و نادانی برای خودشون قصه و افسانه می‌ساختن. یک سری انسان بی‌فکر که چون باد و باران و آتش و آب رو نمی‌شناختن براشون خدا می‌ساختن. ولی ما درباره تمدن‌های حرف می‌زنیم که ریاضیات، نجوم، معماری و فیزیک براشون از ساده ترین علوم ممکن بود. در این ویدیو میخوام از رازهای تمدنی صحبت کنم که باعث شوکه شدنتون میشه، ولی خب این رازها حقیقت دارن. در واقع این سیستم حقیقت رو به ما نمیگه. تا فکر کنیم ما انسانهای مدرن قرن 21 باهوشترین موجودات تاریخیم. اما خب اینطور نیست. امشب قراره از رازهای تمدن تولتک پرده برداریم. تمدنی که بیش از 1200 سال پیش در دل جنگل‌های مخوف مکزیک باستان پدیدار شد. اما اطلاعات حیرت انگیزی از بعد چهارم، فرکانس‌های آگاهی و لایه‌های پنهان انرژی داشت. دانشی که دانشمندان فیزیک کوانتوم با تلسکوپ‌های میلیارد دلاری و فرمول‌های بسیار پیچیده ریاضی بهش رسیدن. در حالی که تولتک‌ها بیش از 1000 سال پیش جهان رو مثل یک دنیای کامپیوتری می‌دیدن و کدهایی از کیهان کشف کرده بودند که برای بشر امروزی غیر قابل درکه. تولتک‌ها یک قوم عادی نبودن. تولتک در زبان خودشون به معنی استادان هنر و معماریه. اونها انسان‌های عادی نبودن و تمدن‌های بعدی تولتک‌ها رو به عنوان نژادی از بینندگان و جادوگران باستان معرفی کردند. تولتک‌ها می‌دونستن که زمین ما یک ماتریکسه و در کتیبه‌های خودشون صراحتاً نوشتن این زمین یک زندان مادی و سه‌بعدیه و موجوداتی از بعد چهارم ما رو گیر انداختن و از انرژی و آگاهی ما تغذیه می‌کنن. اما تولتک‌ها چرا و چطور به چنین نتیجه‌ای رسیده بودن؟ چطور درباره سه‌بعدی بودن این جهان اطلاعات داشتن؟ مگه باستان شناسان اونها رو یک قوم وحشی و بومی معرفی نکردن؟ پس چطور تولتک‌ها به این اطلاعات رسیده بودن؟ میدونید چی عجیبه؟ این که طبق اسناد باستان شناسی این قوم هرگز با مردمان خارج از قاره آمریکا هیچ ارتباطی نداشتن، ولی دیدگاهشون نسبت به جهان دقیقاً همون دیدگاهی بود که گنوسی‌ها داشتن. گنوسی‌ها که در کشورهای امروزی مصر، سوریه، اسرائیل، لبنان و ترکیه زندگی می‌کردند، زمین رو یک زندان مادی و ماتریکس معرفی کردند. این ارتباط بیش از حد عجیبه و انگار روایت رسمی تاریخ کلی سانسور شده. با این حال مطمئنم تولتک‌ها صرفاً از توهمات مذهبی خودشون حرف نزدن، چون علم امروزی هم به این نتیجه رسیده که دنیای ما واقعی نیست و عملاً یک ماتریکسه. برای درک بهتر ذهن تولتک‌ها ابتدا باید ببینیم تولتک‌ها اصلاً کی بودن و چرا هنوز اینقدر مرموز و عجیبن. تولتک‌ها در آمریکای مرکزی و در مکزیک امروزی زندگی می‌کردند. حدوداً 1200 سال پیش بود که ناگهان
به عنوان یک تمدن فوق‌العاده قدرتمند در مکزیک ظهور کردند و پایتختشون شهری بود به نام تولا. تولتک‌ها با مایاها و آزتک‌ها متفاوت بودند. حتی آزتک‌ها هم که خودشون یک امپراتوری جنگجو و بسیار قدرتمند بودند، وقتی برای اولین بار به خرابه‌های تمدن تولتک رسیدن، جلوی این خرابه‌ها زانو زدند. در زبان باستانی اون منطقه واژه تولتکا یک نام عادی نبود. این عنوان افتخاری بود که به دانشمندان، مهندسان، ستاره‌شناسان و جادوگران بزرگ داده میشد. یعنی آزتک‌ها معتقد بودند تولتک‌ها اصلاً انسان‌های عادی نیستند، بلکه یک نژاد برتر از انسان‌هایی بودند که به دانش مطلق دسترسی داشتند. اما وقتی باستانشناسان برای اولین بار منطقه تولتک‌ها را بررسی کردند، به یک تضاد خیلی عجیب رسیدند. از یک طرف باستانشناسان در خرابه‌های شهر تولا کتیبه‌ها و نقاشی‌هایی پیدا کردند که تولتک‌ها را به شکل جنگجویانی با جلیقه‌های چرمی، نیزه و سپرهای پرزرق و برق نشون می‌دادند. بخشی از کشفیات هم نشون میداد تولتک‌ها مراسم قربانی انسان هم برگزار می‌کردند. به همین دلیل هم هست که تقریباً کل مردم دنیا وقتی نام تمدن‌های بومی و باستانی آمریکا رو میشنوند، سریعاً گارد میگیرن و مردم بومی و باستانی اون مناطق رو انسان‌های وحشی و بدوی تصور میکنن. اما هیچ کس حتی نمیدونه این واقعاً یک آیین قربانی بوده یا نه. هیچ کس از فرهنگ این مردمان صحبت نمیکنه و من احساس میکنم این موضوع کاملاً عمدیه تا ما زیاد درباره تمدن‌های باستانی آمریکا کنکاش نکنیم. میدونید تضاد این دیدگاه چیه؟ اینکه قومی که وحشی تصور میشن به طرز حیرت آوری نخبه بودن و به شدت به قوانین کیهانی اعتقاد داشتن. مدارک و اسنادی که از تمدن تولتک پیدا شده نشون میده تولتک‌ها سیستمی از ستاره شناسی و تقویم نویسی داشتن که محققان امروزی رو عملاً میخکوب کرده. تولتک‌ها بدون داشتن حتی یک تلسکوپ ساده، چرخه حرکات سیاراتی مثل سیاره زهره و چرخه خورشید گرفتگی‌ها و ماه گرفتگی‌ها رو تا هزاران سال بعد با دقت صدم ثانیه محاسبه کرده بودند. این کارها دانش و تکنولوژی خارق‌العاده‌ای نیاز داشته. اما مورخین به ما چی میگن؟ میگن تولتک‌ها قومی ساده بودن که تازه از شمال مکزیک مهاجرت کرده بودن و قبل از اینکه شهرشون رو بسازن هیچ سابقه تمدنی نداشتن. ولی چطور ممکنه این قوم بدون هیچ سابقه تمدنی ناگهان شهر تولا رو با معماری غیر ممکن بسازه و شروع به استفاده از ریاضیات پیشرفته و ستاره شناسی دقیق کنه؟ این دانش چیزی نیست که یک شبه درون چادر و وسط بیابون به دست بیاد. این دانش حداقل نیاز به صدها سال بررسی، تحقیق و آزمایش داره تا دقیق بشه. اینجاست که ما با دو نظریه روبرو میشیم. یا خود تولتک‌ها هیچ کدوم از اون کارها رو نکردن و فقط وارث شهر تولا بودن، یعنی خودشون سازنده نبودن و فقط رفتن داخل شهر ساکن شدن. یا اینکه ما با یک تکامل طبیعی طرف نیستیم و انگار که این قوم وقتی به منطقه رسیدن با یک منبع دانش آماده روبرو شدن. شاید یک نفر یا یک چیز پیشرفته تر یک پکیج علمی رو به صورت آماده در اختیارشون گذاشته. برای این که درباره روند تکامل تمدن تولتک مطمئن تر بشیم، پاسخ رو در یک جا میتونیم پیدا کنیم. درست در دل آیین و باورهای تولتک. در واقع من فکر میکنم پاسخ بسیاری از سوالات امروزی ما درباره تمام تمدن‌های باستانی همیشه در باورهای اون تمدن پیدا میشه. همیشه همین بوده، چون این باورها هستن که فرهنگ و جامعه تمدن‌ها رو میسازن. حتی همین الانم اینطوریه. وقتی کتیبه‌ها، الواح و دست نوشته‌های تولتک‌ها رو میخونیم، به روایت‌های عجیب زیادی میرسیم. اما عجیب‌ترین روایت تولتک‌ها درباره خدایی به نام کوئتزلکواتله،
خدایی که تمام تمدن‌های باستانی آمریکا بهش باور داشتن. حتی اولمک‌ها هم که در 3500 سال پیش در مکزیک زندگی می‌کردند، به کوئتزلکواتل باور داشتند و فقط با یک نام دیگه این خدا رو می‌پرستیدن. کوئتزلکواتل به معنی خدای مار پرنده است. اما معنیش این نیست که این خدا واقعاً یک مار پرنده بوده. نه، اگر شما کل تمدن‌های باستانی رو از شرق تا غرب جستجو کنید، همیشه می‌بینید که مار نماد دانش الهی و پنهان بوده. حتی گنوسی‌ها هم که گروه خاص از مسیحیان بودند، اعتقاد داشتند ماری که بر آدم و حوا ظاهر شد، دشمن انسان‌ها یا شیطان نبود، بلکه نجات دهنده بشر بود که ظاهر شد تا آدم و حوا رو درباره این زمین آگاه کنه و اونها رو از بند زندان زمینی نجات بده. در تمدن تولتک هم مار نماد دانش آسمانی بود، دانشی که فراتر از فهم بشر بود. به همین دلیل کوئتزلکواتل خدای مار پرنده نامیده شده. تولتک‌ها صراحتاً نوشتن کوئتزلکواتل یک زمانی به شکل فیزیکی روی زمین ظاهر شده، بین اونها زندگی کرده، پادشاه شهر تولا بوده و دانش ستاره شناسی، کشاورزی، معماری و خوندن و نوشتن رو خودش 2 دستی تقدیم تولتک‌ها کرده و بعد هم رفته. اما توصیفی که از ظاهر کوئتزلکواتل شده خیلی عجیبه. طبق توصیف تولتک‌ها، کوئتزلکواتل یک مرد قد بلند با پوست بسیار روشن، چشمهای کشیده و ریش بلند بوده که یک ردای بلند هم بر تن می‌کرده. تمام تمدن‌های باستانی قاره آمریکا کوئتزلکواتل رو می‌شناختن و همه اونها این خدا رو به یک شکل تقریباً مشابه توصیف کردن. اولمک‌ها گفتن ماسک مار روی صورتش بوده. تولتک‌ها گفتن ماسک مار روی صورتش میذاشته و ریش بلندی هم داشته. مایاها نوشتن ماسک مار میذاشته و لباسی به شکل مار پردار هم بر تن میکرده. لباس و ماسک این خدا هم یکسانه، سبز، سبز و باز هم سبز. اونم رنگ سبز زمردی. حتی پرنده نماد این خدا هم که اسمش کوئتزلکواتله، پرنده‌ای با رنگ سبز زمردیه. چرا اینقدر تاکید میکنم؟ به نظر شما کاملا اتفاقیه که مصریان باستان هم باور داشتن پایه و اساس تمدن مصر توسط خدایی به نام تهوت شکل گرفته و اتفاقیه که تهوت هم نمادش یک پرنده است و رنگ لباسش سبز بوده؟ اتفاقیه که مصریان اعتقاد داشتن تهوت مصر رو بنیان گذاشته و بعد رفته تا تمدن‌های دیگه‌ای رو شکل بده و به بشر کمک کنه تا به پیشرفت و آگاهی برسه. این صرفاً تصادفه که مصریان معتقدن تهوت 36,000 لوح زمردی نوشته و دانش خودش رو برای عده خاص از پیروانش مکتوب کرده. من اینها رو صرفاً یک تصادف نمیدونم، چون تمام تمدن‌های باستانی از این شخصیت به شکل‌های مختلف صحبت کردند. تمدن‌هایی که هیچ کدوم با همدیگه هیچ ارتباطی نداشتن. همیشه گفتن یک موجود الهی از آسمون به زمین اومده و علم و خرد و دانش به بشر هدیه داده. جالب اینجاست تولتک‌ها در حالی کوئتزلکواتل رو سفید پوست توصیف کردند که اصلاً مردم سفید پوست رو ندیده بودن. اصلاً با مردم سفید پوست آشنایی نداشتن. گرچه وایکینگ‌ها خیلی قبل تر از کریستوف کلمب و در حدود همون 1200 سال پیش به قاره آمریکا رفته بودن، اما تولتک‌ها هیچ وقت با وایکینگ‌ها روبرو نشدن، چون وایکینگ‌ها به شمال قاره آمریکا رفتن و هزاران کیلومتر با تولتک‌ها فاصله داشتن. در نتیجه توصیف تولتک‌ها از کوئتزلکواتل اصلاً بر اساس ظاهر خودشون نبوده. اونها کسی رو میپرستیدن که هیچ شباهتی با خودشون نداشته. جالبه که برخی از نظریه پردازان باور دارن مار نماد کوئتزلکواتل در واقع سفینه کوئتزلکواتل بوده، چون در یکی از سنگ نگاره های این موجود ما میبینیم مردی تصویر شده که سوار بر چیزی شبیه به یک کابینه
و کلاهش هم شبیه به فضانوردانه. همچنین کیفی رو در دستش داره که ما در سنگ‌نگاره‌های خدایان آنوناکی در تمدن‌های بین‌النهرینی هم دیدیم. این کیف در بسیاری از تمدن‌ها در دست خدایان باستانی تصویر شده. انگار همه تمدن‌ها این خدایان و کیف در دستشون رو دیده بودن. این همه شباهت واقعاً عجیبه. هنوز کسی مطمئن نیست این کیف دقیقاً چیه، اما برخی نظریه پردازان معتقدن این کیف احتمالاً حاوی دانشی برای تغییر کدهای ژنتیکی بشر بوده تا بشر هوشمند بشه. کوئتزلکواتل و مابقی خدایان باستانی به معنایی که ما میشناسیم خدا نبودن. اونها ساکنان آسمان بودن. طبق توصیف تولتکا، کوئتزلکواتل با یک عرابه درخشان از آسمان و از سمت خوشه پروین یا ستاره‌های ثریا به زمین اومده بود. ستاره‌های ثریا همون ستاره‌هایی هستن که خیلی نزدیک به هم قرار دارن و گاهی شبها در آسمون دیده میشن. جالب اینجاست مردم باستان اعتقاد داشتن ستاره‌های ثریا سکونتگاه موجوداتیه که شبیه به انسان هستن، اما قد بلندتر و کشیده‌تر و موهای بلند و صاف و روشن دارن. این موجودات پلدین نامیده شدن و گفته میشه که خیرخواه بشر هستن. نکته مهم اینه به تازگی یک سری تصاویر از کاخ سفید در اینترنت منتشر شده که پلدین ها رو در حضور دونالد ترامپ نشون میده. گرچه به دلیل پیشرفت هوش مصنوعی نمیشه صحت این تصاویر رو تایید کرد و ما هم تاییدش نمی کنیم، ولی خب حقیقت اینه که پلدین ها واقعاً وجود دارن و از گذشته مردم درباره دیدار این موجودات با انسان ها صحبت کردن. بر اساس چیزی که تولتکا نوشتن و ثبت کردن، کوئتزلکواتل برای مدتی در بین تولتک‌ها موند و دانش رو بهشون هدیه داد و بعد سوار عرابه درخشان خودش شد و دوباره به سمت ستاره‌های ثریا رفت. اما قبل از رفتنش گفت من روزی از همان جایی که خورشید طلوع میکنه با همراهانم برمیگردم. اینجا بود که کوئتزلکواتل به یک منجی زنده تبدیل شد، کسی که روزی دوباره برمیگرده تا مطمئن بشه بشر راه درستی رو میره، درست مثل مسیح. خب من فعلا ویدیو رو همینجا تموم میکنم و پارت بعدی این ویدیو رو فردا شب براتون آپلود میکنم، چون حجم اطلاعات ویدیوی بعدی اونقدر زیاده که نگرانم باعث سردرگمی شما بشه. پس تا ویدیوی بعدی، بدرود.